نام به کودکی که هرگز زاده نشد. قسمت دوم. به هم لگد نمیزنی و جوابمو نمیدی. مگه ممکنه همچین قدرتی داشته باشی؟ خیلی کم از عمرت میگذره. خیلی مسخره است که از دکتر تایید بخوام. ولی من جای تو تصمیم گرفتم. تو به دنیا میای. بعد دیدن عکست این تصمیمو گرفتم. عکس یه جنین 3 هفته‌ای که مثل تمام عکسای دیگه علمی با یه مقاله درباره حاملگی تو روزنامه چاپ شده بود. وقتی به اون عکس نگاه می‌کردم، ترس با همون سرعتی که میومد سراغم ازم دور میشد. مثل یه گل جادویی بودی. یه ارکیده بلوری که چیزی شبیه سر بالاش بود و یه نقطه قلمبه که بعدها قرار بود مغز تو باشه. یکم پایین‌تر سوراخی بود که لابد دهن تو جاشو می‌گرفت. اینجوری که از عکس‌ها معلومه تو 3 هفتگی تقریباً دیده نمیشی، ولی با این همه سایه‌ای از چشم و ستون مهره‌ها و عصب و کبد و ریه و روده کم کم تو تنت جوونه میزنه. قلبت کامله، حسابی هم بزرگه. نسبت به جثت تقریباً 9 بار بزرگتر از قلب من. مثل تلمبه کار میکنه و بعد روز 18 ضربانش کاملاً عادی میشه. چجوری میتونم دورت بندازم؟ به من چه که تو سر اشتباه درست شدی؟ مگه دنیایی که ما توش زندگی میکنیم سر همچین اشتباهی درست نشده؟ بعضیا میگن که اول کار هیچی نبوده به جز آرامش محض و یه سکوت و یخبستگی مطلق. بعد یه جرقه زده شده، یه تکون بزرگ و بعدش چیزی که تا اون موقع نبود به وجود اومده. تو همین گیرودار شاید سر یه اشتباه هزار یاخته به دنیا اومدن. اون یاخته ها به یاخته های دیگه بدل شدن و تا اونجا جلو رفتن که درخت‌ها و ماهی‌ها و آدم‌ها شکل گرفتن. گمون میکنی کسی قبل این ماجراها قدرت انتخاب کردن داشته؟ کسی از اون یاخته اول پرسیده که از این جریانا راضیه یا نه؟ گمون میکنی کسی نگران گرسنگی و سرما بوده؟ من همچین فرضی رو قبول ندارم. تازه اگه کسی هم بوده، مثلا خدایی که بالاتر از تمام زمانا و مکانا باشه و بتونه اول و آخر هر چیزی رو حساب کنه، فکر نمی کنم زیاد در بند خوب و بد ماجرا بوده باشه. تموم ماجرا واسه این اتفاق افتاده که قرار بوده اتفاق بیفته. واسه تو هم همینطوره. من مسئولیت این انتخابو به گردن میگیرم. از خودخواهی این راه انتخاب نکردم کوچولو. نمیخوام با دنیا آوردن تو تفریح کنم. نمیتونم فکرشو بکنم که با شکم قلمبه تو خیابونا بالا پایین برم. این حوصله رو تو خودم نمیبینم که شیر بهت بدم و تر و خشکت کنم، یادت بدم حرف بزنی. من زنیم که یه عالم تعهد و مسئولیت و گرفتاری داره. گفتم که احتیاجی به تو ندارم، ولی تو باید با من باشی. من همون ظلمی رو که در حق خودم، مادرم، مادر بزرگم شده به تو هم هدیه میکنم. حتم دارم اگر از اولین موجودی که اسمشو آدم گذاشتن پرسیده بودن دوست داری به دنیا بیای؟ از ترس و دلهوره به خودش میپیچید و جواب منفی میداد. ولی هیچکی از اون چیزی نپرسید و اون به دنیا اومد و زندگی کرد و بعد از اینکه موجودای دیگه‌ای که کسی از اونها هم چیزی نپرسید و پس انداخت، مرد. خلاصه همه همین کارو کردن و این ماجرا 1000 سال ادامه داشت و لابد اگه اجباری نبود ما هم حالا زنده نبودیم. شجاع باش کوچولو. به دنیا بیا. فکر میکنی تخم یه گیاه که زمین رو سوراخ میکنه و نم نمک جوونه میزنه شجاع نیست؟ کافیه نسیم بوزه و وجود اون جوونه رو به هیچ بدل کنه. یا پای یه خرگوش یکم محکمتر از حد معمول رو ساقش بره و دوباره برگردونتش زیر خاک. با تموم اینا اون نمیترسه. قد میکشه و تخمای دیگه درست میکنه و باهاشون یه جنگل میسازه. اگه یه روز سرم داد بکشی که چرا منو به دنیا آوردی، بهت میگم من همون کاری رو کردم که درختها 1000 سال قبل من کردن و میکنن. منم فکر میکنم کار درستیه. مهم اینه که وقتی فهمیدیم انسان درخت نیست، وقتی فهمیدیم قصه ها و رنجایی که انسان میکشه 1000 بار بزرگتر از درد درخت هاست، وقتی فهمیدیم ما نیازی نداریم که جنگل درست کنیم، وقتی فهمیدیم هر دونه‌ای بدل به درخت نمیشه و اکثر دونه ها قبل قد کشیدن گم میشن یا میمیرن، نظرمون رو عوض نکنیم. برعکس همین قضیه هم ممکن اتفاق بیفته کوچولو. منطق ما پر چیزای ضد نقیضه. ممکنه تو یه حرفی رو تایید کنی، همون دقیقه ببینی که برعکس اون حرفم درسته. این منطقی که من امروز دارم شاید فردا با یه اشاره انگشتم زیر و رو بشه. واسه همینه که حالا حس میکنم گیج شدم.
شاید دلیلش اینه که با کسی جز تو نمیتونم درد دل کنم. من یه زنم که زندگی تو تنهایی رو انتخاب کرده. پدرت با هم نیست. سر این موضوع ناراحتم نیستم. حتی وقتی نگاهم روی دری ثابت میمونه که اون با قدمای محکم ازش بیرون رفته و من هیچ کاری واسه نگه داشتنش نکردم. چون حتی اگه نگهش میداشتم بازم من اون حرفی واسه گفتن نداشتیم.